خیلی دوری، ببر نزدیک شما نکرد. بگی چیز داره ببین بگیش من دستان ببین نگاه کن، این بر بایستا نگاه کن. ببین فاصله رو نگاه چقدر. اینو اومدم صاف شد، درسته؟ حالا دوباره از اول. اوکی، این یه قسمت رو بکش. آب کن بکش، آب کن بکش. آب نمی کنی، فقط داری دستمال میکشی. برو پایین تر، نترس. نشکن اینا خیلی بالایی، اصلا فشار نمیگیری. حالا از اینجا خوبه؟ خیلی نلرزون دست تو، بذار نسوزون اینا. اصلا نترسون تو، ببین بده من، ببین حالا اینجا رو نگاه. خودت میپایی که چقدر باید فشار بگیری روش. ببین اینجا خودت میپایی که چقدر باید فشار بگیری روش. ببین از بالا نگیر، از پایین هم نگیر. خودت باید بفهمی که باید چی کارو چقدر بگیری برداری. نه مستقیم میگیری نه چیزی. ببین زیادم نمیلرزی، خیلی کم. در اصلا دارم ایکسلبریک بازی میکنم. ببین از اینجا میرم این بره، این بر میرم این بره. نزدیک 1 سانتی شیشم من. ببین ببین صافی که در آر. آره اینجا رو پایین باید بکشی، ردیفی بیا پایین. احسن اصلا نترس، ردیفی بیا پایین. برای خودت خطره هست درست. خب پایین نکش تا اینجاها بکش. تمام. ببینی خودت میفهمی کرم داره میشه، یعنی من دارم در میرم. اینجا رو رسیدی به اینجا رو میکشی صاف میکنی، اینجا رو میکشی صاف میکنی. ببین این کوتا میفته این بر. این سرطون مهمه بریم. چرا الان اینجا یه چیز نذاریم؟ چی؟ کاغذ نمیخواد، صافش میشه. این الان مهمه بریم. اوکی حالا اینجا رو بکش. از اینجا میشه شروع کنه. آره ببر جلو، نترس. آب کن فقط نشه. خودت میفهمی کی باید دست. احسن. نه نسوزونی، آروم. آفرین. میبینی خودت میفهمی که باید کی برداری کی بر نداری. ببر جلو، نترس. اون ترست بریزه میچسبونی به شیشه. باید مهم نیست. ثانیه نگه داشتن روش مهمه. دوباره اینجا شروع کنیم. آره اصلا نترس، ببر جلو. خودت میفهمی کی باید برداری. تا بر نداری اون نمیسوزه. آب کن موقع که احساس میکنی خیلی خطری از روش برمیداری دستون میشه. بکش، حالا اینجا چیزی نیست. بچسبون آبش کن، بچسبون آبش کن، بچسبون آبش کن. هیچی نمیشه. ببین ببر جلو. ببین خیلی دوری امیرعلی، خیلی دوری. از اینجا شروع کن برو. دستت نگه دار. شد کن دستت. ببین من چقدر نزدیک کرده. فقط برداشتم. موقعی که احساس کردم زیاد گرفتم بر میدارم. نزدیکی هم مهم نیست، برداشتنه مهم. بکش اینا رو، همه رو بکش. قسمت پایین همه باید صاف بشه، چون توی کارت دیگه نمیتونی پایین رو فشار بکش. فشار بکش، نترس. فشار رو اینجا بکش. ببین پایین کاره دیگه. ببین بکش.
آب نخور. هیچی نه چی آب شد بکش آب بسه. اون الان در اومده اصلا لازم نیست این صاف بشه قسمت بالا اینجا چون میخواد چاک بخوره اونجا دیگه مثل همون پایین من نم نم دارم میرم ببین تا فاصله رو نگاه مدل چرخوندنم رو نگاه دایره میکنم من دایره میکنم اینم مثل اون ستونه این قسمت ببین چقدر من نزدیک گرفتم ببین یه جا نیست هی بازی میدم همه جا رو ببین نه اصلا من نمیترسم به خاطر اینکه دارم بازی میدم از این ور برمی دارم میرم اون ور ببین 206 نیست که 206 داستان فرق میکنه با فرقیه این اصلا نه آب بترسانی 206 به احتمال آب شدن زیاده به خاطر این زیرش خالی میمونه این خوابیده روش میشه ببین چه ماشینی بود؟ هیچ کدوم هم ماشینه ببین همه جاشو بازی دادم اینجا اومدم اینجا اینجا اومدم اینجا اینجا اومدم اینجا کلشو بازی دادم در اومد با سرسوتون صاف کن سرسوتون تمام بقیه‌شو در میاری ببین اینجا برو اینجا اینجا برو اینجا کل اینجا رو صاف کن نه تر خودت میبینی چه اتفاقی میفته خودت میفهمی صاف شد حاجی در اومد میبینی جا داری باز چیزتو ببری نزدیک‌تر ولی ببین چه حرفه‌ای در اومد ببر نزدیک بات میبره چیزتو گرماتو بالا اینجاها رو بگیر اینجاها رو قشنگ آب کن نه تر دایره نزدیک آروم زیاد عجله نکن آروم این قلق این دایره باید احسن قلق این دایره بازی کردن باید دستت بیاد باز جا داری برین نزدیک باز دوری به خاطر اون باید چند بار بکشی برو نزدیک نکرد تمام فقط بازیت بیشتر کن یه بار بچسبون به شیشه نکرد هیچی نمیشه اینا همه در اومده حالا اینا رو باید داری اینا رو همه رو داری آب کن برو جلو تمام اینا هم بکشی برو دیگه اینجا رو بکش تکار کن نزدیک کن نترس آفرین میبینی خودش چیزی داره در میاد حالا یه ذره دست نمیکنم تمام یه بار اینجا بکش تمام شد رفت دستمال بکش کجا رو؟ فقط دستمال بکش اصلا نمیخواد این راحت دستمال بکش تمام دورش تیر بکش منو نگاه کجا داری بیشتری نه تیر اینجای ما کجاست ما کجا گذاشتیم پس باید اوستای ما بشه دقیقا بالای این یعنی شما باید از روی این بکشید شما باید از روی این بکشید ببین شما این فقط قسمت که پایین برسید به اینجا بشه اینجا دیگه آره یووی روی اینا نمیاد ور میاد حتی الامکان روی اونا نمیاد همه ماشینا نیا همه رو بندازی روی این بگی فلان این الان ما یوویو میندازیم اینو میندازیم روی این اینجا سر میدیم میاد روی این روی دومی خالخالی دومی تا پایین نمیاریم چون سفیدی میشه اصلا بزن باشه خط نندازیم
زیاد فشار نده. تمام. این بر بالا اینا رو کار نداره. ما اول اینجا رو میزنیم. ببین اینجا اینم دقیقاً داخل خالخالی، داخل خالخالی، یعنی ببین اینجا تو سیاهی. آره داخل خالخالی، بالا هم دقیقاً بالای خالخالی، بالای خالخالی. ببین از کجا برش خورد. ببین می‌بینی اینجا رو ببین تو سیاهی دقیقاً بالای خالخالی ها. خط نندازی فقط. برش دار. اگه اونجا به آره ببر پاره نکن. تمام. حله. اوکی. حسن. برش دار. تمام. حل. یواش نشه. بیا.
به سطح ساقیدن بخوردن گرد ناردن که دتوانم گرد شیرین آمدن بویزرن دونی بویزرن شیرین به سطح شما بخوردن